خوش اومدی به این ویدیو. تو این ویدیو میخوایم در مورد Date and Time Function ها صحبت بکنیم. یک دسته از توابع کاربردی دیگه‌ای که توی DAX ما میتونیم ازش استفاده بکنیم. بچه ها ما از هر بخش 3-4 تا بیشتر فانکشن رو نمیبینیم و چون که اگه بخوایم تعدادش خیلی زیاده بخوایم در مورد هر کدومش جداگونه صحبت کنیم کلی ویدیو میشه که از حوصله شما خارج میشه، مسیر آموزشیمون درست پیش نمیره. برای همین ما از هر بخشی 3-4 تا فانکشن رو با هم دیگه تست میکنیم، تمرین میکنیم و میریم جلوتر. بریم با هم دیگه توی نرم افزار ببینیم چجوری میتونیم از این فانکشن ها استفاده بکنیم. من امیر هنرمندم. اگر به این سبک از ویدیو علاقه‌مندید ممنون میشم دکمه سابسکرایب رو بزنید، دکمه زنگوله هم بزنید که اگه ویدیو جدید اومد حتما در جریان قرار بگیرید. تابع اولی که میخوایم باش کار بکنیم تابع کلندر هست و من میخوام بیام یک جدول تاریخ رو ایجاد بکنم. بریم با هم دیگه توی تیبل تولز و نیو تیبل رو کلیک بکنیم. اسم تیبل هر چی خواستید بذارید. اسم تیبل هر چی میخواید بذارید. من اینجا از تابع کلندر استفاده میکنم و اینجا میگم دیت. حالا از تابع دیت استفاده میکنم که year months و دی رو به من بده. yearت 2025 ویرگول، ماهت 01 ویرگول، روزت هم 01 پرانتز بسته ویرگول end date. دوباره من میگم date تا چه تاریخی میخوام ادامه پیدا کنه 2025 ویرگول 01 ویرگول 01 پرانتز بسته و پرانتز آخر رو هم میبندیم و اینتر میکنیم. دقت بکنید. خب من اینجا اومدم بچه از 2025 گذاشتم اشتباهی، اینو از 2020 میذارم تا 2025. بریم با هم دیگه ببینیم. همونجوری که دارید میبینید به صورت کامل داره واسه من این پیاده سازی رو انجام میده و تاریخ ها رو آورد و فقط کافیه رو ستون کلیک بکنم، به جای این بذارم دیت که دیگه تاریخ رو نمایش بده. از بخش فرمت هم بهش میگم به صورت شورت دیت بهم نمایش بده و شما دارید میبینید 20 تا 2025 رو کامل به من داره میده. پس تابع کلندر ما با تابع کلندر بچه اینجا بیشترش رو چیز نکرده، یعنی نیورده تا 2025ش هست. اگر میخواید نگاه کنید میتونید بیایم اینجا، دقت بکنید من بیام اینجا یه تیبل قرار بدم، از بخش تیبل سم بیام دیت، چون خودش بچه تاریخ میلادی به صورت هایرارکی میبینه. ببینید 2022 تا 2025 داره به هم نمایش میده. توی اینجا محدودیت نمایش داره واسه همین کامل رو به نمیده. پس خب کلندر گزینه جذابیه. ما توی جدول اوردرزمون بچه یه تاریخ سفارش داریم، یعنی تاریخی که سفارش گذاشته شده و زمانی که ارسال شده. میخوام ببینم از تاریخ سفارش تا تاریخ ارسال چند روز زمان برده که این پروداکتی که مشتری من خریده بهش برسه. بریم با هم دیگه اینو ببینیم. ببین ما تو بخش اول من میام یه کالم میسازم، اسمش رو هرچی دوست داشتید بذارید. من هم میذارم کالم، شیفت اینتر، 2 تا تب میزنم و از اینجا شروع میکنم از تابع دیت دیف استفاده میکنم. نکنید دیت دیف کارش همینه، میگه دیت اول، دیت دوم و اون اینتروال بازه رو به من بده. دیت اول میشه order date زمان سفارش ویرگول ship date زمان ارسال ویرگول اینتروال چجوری باشه؟ روزانه، ساعتی، دقیقه‌ای، ماهانه، فصلی، ثانیه‌ای، هفتگی یا سالانه.
روزانه برای من گزینه خیلی جذاب تریه. بریم با هم دیگه ببینیم. بیشترین زمان ارسال من چند روز بوده؟ 7 روز بوده. درسته؟ از 0 شروع شده تا 7. درسته؟ کاملا درسته. پس من میتونم همینجا فیلتر کنم ببینم کدوم یکی از یوزرهای من خرید کردن که بیشترین زمان رو برده. ما چند تابع دیگه داریم بچه‌ها. یه تابع داریم به اسم today. اما today اینجا استفاده کردنش اشتباهه. چرا؟ چون 10194 بار تاریخ امروز رو برای من قرار میده که گزینه درستی نیست. today تاریخ رو برمیگردونه، ساعت رو بر نمیگردونه. پس من باید چیکار کنم؟ میایم تو بخش ویژوالیزیشن بچه‌ها. من این ویژوال قبلی رو پاک میکنم. ببین اینجا یه کارتی داریم قرار میدیم. درسته؟ 10194 بار برای من تکرار شده که این اصلا گزینه جذابی نیست. پس برای این باید چیکار کنم؟ نگاه کنید من اینجا بچه بعدا در مورد ویژوالیزیشن کامل صحبت میکنیم. ما از میجرها استفاده میکنم. میجر قابلیت فوق‌العاده‌ای داره بهم میده، میگه اسمشو بگو، اسم اون میجری که میخوای رو بگو. من میگم آقا میجر من بیا، یه بار دیگه میجر من بیا اینجا تست 4 بشو. تست 4 تا اینجا درست. میگم today، تابع today رو استفاده میکنم. اینجا نگاه کنید علامت یک ماشین حساب آورد که کنارش قرار داد. بچه اینجا از هوم تیبل میتونی مشخص کنی که این میجری که ساخت تو کدوم جدول قرار بگیره. اوکی؟ این میجرها چون این قابلیت رو دارن که تو جدول مختلف میتونید از استفاده بکنید. یعنی این نیست که حتما تو یه جدول باشه که خروجی رو همون جدول مثل کالما نمایش بده. این میجرها قابلیت و خاصیتشون چیز دیگه. میجرها یک بار و با داشبوردتون به روز میشه. یعنی داشبوردتون که رفرش بشه، دیتاتون رفرش بشه، یک بار اجرا میشه. خب پس این گزینه جذابیه دیگه برای من. درسته؟ هوم تیبلش هم من میذارم خود اوردرز. دقت بکنید الان همون خروجی رو داره من نمایش میده. اینجا رو ببینید شما یه چیزی به عنوان خود تست 4 میبینید؟ خیر اصلا نیست. پس این گزینه اشتباهیه. این ستون اشتباهیه. من اینجا دیلیتش میکنم چون 10194 برای داره مینویسه today. خب یه تابع دیگه داریم، یعنی تاریخ رو بچه داره میذاره دیگه، و من اینجا بهش میگم که تست 5. یه تابع داریم now، هم ساعت رو میده هم تاریخ رو همزمان میده. بریم با هم دیگه این موضوع رو چک بکنیم. بیایم چکش بکنیم. هم تاریخ هم ساعت رو داره واسه من نمایش میده و من میتونم از این گزینه هم استفاده کنم. اگر نیاز دارید که مثلا تاریخ‌های آپدیت روزانه‌ای که آخرین آپدیتی که انجام شده، میجرها فوق‌العاده‌اند و جاهای دیگه خیلی کاربرد دارن که میتونید از این میجرها استفاده کنید. یک محاسباتی رو فقط میخواید یک بار یک محاسباتی انجام شه، اینا گزینه‌های جذابی هستند. بریم توی تیبل خودمون، جدول اوردرز خودمون و بیایم از توابع دیگه استفاده کنیم. یه تابع داریم year، months و day که هر کدومش خیلی جالبه کاراییش. year میاد چیکار میکنه؟ دیت رو میگیره. دیت من میگم اوردر دیت و میاد فقط سالا رو واسه من برمیگردونه. اوکی نگاه کنید. مانس هم همینجوری، مانس هم همین کارو میکنه. میگم بچه تابعهای خیلی زیادی وجود داره، یعنی میتونید از همه تابعهایی که تو این بخش دیت اند تایم وجود داره استفاده بکنید. یه دونه هم وجود داره به اسم دی که اینم میاد روزا رو واسه شما محاسبه میکنه، هر روز رو جداگونه. ولی خب ما به صورت کلی چون تاریخ میلادیه به صورت هایرارکی روی ویژوالمون هست، نیازی به این کار نیست. ولی اگر نیاز داشتید میتونید جدا بکنید. مثلا فروش سال پیشت رو بخواد مقایسه بکنه، از خود سمپل پریود یرز میتونید استفاده بکنید که سال قبلتون رو محاسبه میکنه و بهتون میده. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.